بزرگداشت کوروش بزرگ خوش آمدید. گرامی داشته روز کوروش در اسرائیل. یهودیان ایرانی ساکن در اسرائیل روز کوروش بزرگ را در دانشکده HIT در حومه تل‌آویو برگزار کردند. فرهنگسرای ایران با همیاری دانشکده لیت خولون در این همایش که از سوی فرهنگسرای ایران در اسرائیل برگزار شد، در کنار گروهی از ایرانی تباران این کشور، جمعی از فعالان فرهنگی و رهبران جامعه ایرانی در اسرائیل نیز شرکت داشتند. کوروش نجات دهنده همگان است و می گفت که هر کس تا وقتی که به دیگران آسیب نزنه می تواند هر اعتقادی و هر پرستشی که میخواد انجام بدهد. از نگاه یاران به یاران ندا میرسه. به طور کلی خیلی به ندرت در کتاب‌های مقدس یهود همچین چیزی دیده میشه که به یک نفر تمجید و صفات‌های مختلف بهشون بدن. واقعا انگشت‌شمار هست و کوروش یکی از استثناء، هم از اینکه یهودی نیستن ایشون و هم از نظر اینکه هم در کتاب‌های مقدسی که نوشته شده کتبی و هم در کتابایی که ما بهش میگیم تورات شفاهی تمجید خیلی خیلی زیاد ازشون شده و حتی امروز در اسرائیل شما نگاه کنین در هر شهر بزرگی حداقل فقط یک خیابانی به اسم کوروش هست. چی بگم از دل تنگم. ببینید ملت ایران الان یک دوران سیاهی رو میگذرونه، یعنی حکومتی آمده که میگوید همه چیز سیاه است، میگوید یهودیان باید نابود بشن، همون یهودیانی که کوروش بهشون گفت برید به سرزمین پدری خودتون، خانه مقدس خودتون رو از نو بنا بکنید. پیامت برای ملت ایران امروز چیه در این روز کوروش؟ میخوام که ملت ایران بدونید ملت‌ها، آدم‌ها دوستدار یکدیگر هستند. به ما ایرانی‌ها هر جای دنیا که باشیم، در اسرائیل مخصوصاً، من میخوام که بدونید که به خاطر اینکه رژیم تصمیم داره که بدونید که ما دشمنیم، بدونید که ما نیستیم. بابک اسحاقی، اسرائیل.